سلام دوستان، خوش اومدین به بیفاکس کالج، جایی که قرار یاد بگیریم چطور حرفه‌ای و هوشمندانه سرمایه گذاری کنیم. تحلیل تکنیکال به دلیل کاربرد گسترده‌ای که تو بررسی انواع نمودارها مثل نمودار بازار اوراق بهادار، بازار کالا و بازار عرضه و غیره داره، هر روزه میتونه تحلیلگران زیادی به سمت خودش جذب کنه. شاید شما هم جزو اون دسته از عزیزانی هستین که علاقه‌مندین بدونین چطور میتونید با استفاده از ابزار مختلف روند بازار رو تحلیل بکنید و تصمیمات بهتری بگیرید. تو این ویدیو قراره درباره یکی از پرکاربردترین و شاید محبوب‌ترین ابزار تحلیل تکنیکال یعنی اندیکاتورها صحبت بکنیم. اگر شما هم جزو اون دسته از عزیزانی هستین که با تحلیل تکنیکال آشنا نیستین، بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینین اول، بعد بیاین سراغ ادامه این ویدیو. اندیکاتورها چی هستن؟ ابزاری که به شما کمک میکنن تا رفتار قیمت‌ها رو بهتر درک بکنین و پیش بینی کنین که روند بازار به کدوم سمت داره میره. حالا بیایم بیشتر درباره اندیکاتورها صحبت کنیم و بفهمیم دقیقاً چی کار میکنن. خیلی ساده است. اندیکاتورها معمولاً روی داده‌های تاریخی قیمت و حجم معاملات کار میکنن. یعنی از اطلاعاتی که قبلاً توی بازار بوده استفاده میکنن تا ببینن که چه اتفاقاتی ممکنه بیفته. به صورت یک نمودار رو چارت‌های قیمتی نمایش داده میشن و به شما سیگنال‌هایی برای خرید و فروش میدن. حالا چرا باید یاد بگیریم که از اندیکاتورها استفاده بکنیم؟ چون واقعا به ما کمک میکنن که دید بهتری نسبت به بازار پیدا بکنیم. وقتی که میخوایم وارد معامله بشیم، داشتن اطلاعات و تحلیل درست تفاوت خیلی زیادی رو بین سود و زیان مشخص میکنه. به هر حال هرچی بیشتر درباره این ابزار یاد بگیرین، احتمال موفقیت شما هم تو این بازار بیشتر میشه. اگر بخوام به زبان ساده توضیح بدم که اندیکاتورها دقیقاً چی کار میکنن، اول باید بهتون بگم که اندیکاتورها از 3 عامل اصلی و مهم تشکیل میشن. مثل مورد اول داده‌های قیمتیه. این داده‌ها شامل قیمت‌های باز و بسته شدن کندل‌ها، بالاترین و پایین‌ترین قیمت در یک بازه زمانی مشخص میشه که زمانی که به نمودار نگاه میکنید میتونید متوجه بشین که بازار چطور حرکت کرده. مورد دوم حجم معاملاته که نشون میده چقدر خرید و فروش تو بازار انجام شده. هر چقدر که حجم معاملات بیشتر باشه، یعنی با زبون بی زبونی به شما داره میگه که بازار فعالیت بیشتری رو داشته. مورد سوم یکم فرق میکنه چون ریاضی وارد بازی میشه. اندیکاتورها میان داده‌های قیمتی و حجم معاملات رو در کنار فرمول‌ها و الگوریتم‌ها استفاده میکنن و نتیجه رو به شکل سیگنال‌های خرید و فروش به ما میدن. خلاصه اگه بخوایم توضیح بدیم، ما با استفاده از اینها میتونیم تحلیل دقیق‌تری از روند کلی بازار داشته باشیم. خب بریم سراغ معرفی اندیکاتورها. یکی از بهترین و پرکاربردترین اندیکاتورها میانگین متحرکه. عجب ویدیویی شد این ویدیو. اگه تا الان لایک نکردی لایک کن که بعداً فراموش نکنی. میانگین متحرک یا مووینگ اوریج یکی از ساده ترین در عین حال کارآمدترین ابزار تحلیل تکنیکاله. از نوعی که حتما باید یادش بگیری. اما چطور میشه ازش استفاده کرد؟ در واقع وقتی به بازار نگاه میکنین، این میانگین ها به شما کمک میکنن که بفهمید بازار صعودی یا نزولی. این اندیکاتورها چطور سیگنال خرید به شما میدن؟ باید به این نکته توجه بکنید که یکی از نشونه‌های خرید اینه که قیمت از زیر به بالای میانگین متحرک عبور کرده که به این نقطه میگن تقاطع صعودی و این نشونه به شما یک تقلبی میرسونه که احتمالاً سیر بازار صعودی هستش. حالا بریم سراغ سیگنال فروش. برعکس حالت قبل، یعنی قیمت از بالای میانگین متحرک ریزش کرده که نقطه تقاطع نزولی رو تشکیل داره و این احتمالاً نشون میده که روند بازار نزولی هستش. و اما نکته مهم، این نکته رو حتما یادتون باشه که استفاده از 2 تا میانگین متحرک کوتاه مدت و بلند مدت به شما کمک میکنه برای شناسایی سیگنال ها و درک بهتر تغییرات بازار. مثل هر ابزار و تکنیک دیگه‌ای، میانگین متحرک هم دارای مزایا و معایبی هستش. میانگین متحرک خیلی ساده و قابل فهمه و به شما کمک میکنه که روند کلی بازار رو بتونین بهتر شناسایی کنین. اما یه نکته که منفی داره، اونم این که گاهن با تأخیر عمل میکنه و در بازارهای نوسانی ممکنه سیگنال‌های اشتباه به شما بده. پس همیشه با احتیاط ازش استفاده کنین. خب حالا که با میانگین متحرک آشنا شدیم، بریم سراغ مابقی ابزارهایی که به ما کمک میکنن تا تحلیل بهتری از بازار داشته باشیم. واقعا دنیای اندیکاتورها بسیار گسترده است و هر کدوم ویژگی و کاربرد خاص خودشونو دارن. تو این بخش با هم اندیکاتور RSI رو بررسی میکنیم. این اندیکاتور به شما کمک میکنه که بفهمید بازار در حال خرید یا فروش بیش از حده.
نوسان RSI بین 0 تا 100 و 2 تا سطح مهم داره، 70 و 30. وقتی RSI بالای 70 بره یعنی بازار اشباع خرید شده و قیمت‌ها کاهش پیدا میکنه و بهترین زمان برای فروشه. ولی وقتی که RSI به زیر 30 بیاد یعنی بازار اشباع فروش شده و بهترین زمان برای خرید سهم جدیده. اما چطور میتونیم از اندیکاتورها استفاده بکنیم؟ باید حواسمون به نشونه ها باشه. وقتی که RSI به زیر 30 میاد و دوباره بالای 30 برمیگرده، احتمال تغییر روند بازار وجود داره. وقتی که به بالای 70 میره و دوباره به زیر 70 برمیگرده، نشون دهنده کاهش قیمت هاست. یادتون باشه که واگرایی بین قیمت و RSI خیلی مهمه. مثلا زمانی که قیمت به سمت بالا میره و RSI به سمت پایین میاد، نشونه ضعف در روند صعودیه. با یک کمی دقت میتونین تصمیمات خیلی بهتری بگیرین و از این ابزار برای بهبود استراتژی‌های معاملاتیتون استفاده کنین. حالا بریم سراغ اندیکاتور بعدی، یعنی اندیکاتور مکدی. به شما کمک میکنه تا تغییرات روند رو شناسایی بکنین و به قدرت اونها پی ببرین. مکدی شامل 2 تا خط اصلی میشه، یعنی خط مکدی و خط سیگنال و همچنین دارای هیستوگرامه. برای سیگنال خرید باید منتظر بمونیم که خط مکدی از زیر خط سیگنال عبور بکنه و نشون دهنده از حرکات صعودی هستش. اما برای سیگنال فروش باید منتظر بمونیم که خط مکدی از بالای خط سیگنال عبور بکنه و این نشون دهنده آغاز یک فروشه. نکته جالب اینه که هیستوگرام مکدی به شما نشون میده که فاصله بین 2 تا خط چقدر زیاد شده. هر چقدر که هیستوگرام بزرگتر باشه یعنی قدرت روند بازار هم افزایش پیدا کرده و هر چقدر که هیستوگرام کاهش پیدا کنه نشونه از ضعیف شدن رونده. یادتون باشه که مکدی در بازارهای جانبی ممکنه که خوب عمل نکنه و شما رو به اشتباه بندازه. پس بهتره که با سایر اندیکاتورهای دیگه ترکیبش کنین تا بتونین تحلیل دقیق‌تری داشته باشین. حالا نوبت بولینگر بنده. این اندیکاتور برای سنجش نوسانات بازار طراحی شده و به شما کمک میکنه که بفهمین بازار تو چه حالیه. شامل یک میانگین متحرک و 2 تا باند بالایی و پایینیه. وقتی قیمت به باند پایینی نزدیک میشه و برگشت به سمت بالا داره، نشونه ای از خرید و برعکس اون وقتی که قیمت به باند بالایی نزدیک میشه و حرکت به سمت پایین داره، نشونه ای از فروشه. و در نهایت میرسیم به استوکاستیک. استوکاستیک به شما کمک میکنه تا نقاط ورود و خروج رو بهتر شناسایی کنید و نسبت قیمت بسته شدن به محدوده قیمت رو در یک بازه زمانی مشخص اندازه‌گیری میکنه. وقتی که بالای 80 بره یعنی بازار به اشباع خرید رسیده و زمان مناسبی برای فروش و برعکس زمانی که زیر 20 بره یعنی بازار به اشباع فروش رسیده و زمان مناسبی برای خریده. برای سیگنال خرید زمانی که خط K از زیر خط D عبور میکنه و هر دو زیر 20 باشن این نشونه خوبیه و میتونید سهم بیشتری رو خریداری کنید. ولی برعکس برای سیگنال فروش زمانی که خط K از بالای خط D عبور کنه و هر دو بالای 80 باشن میتونید به فروش بیشتر فکر کنید. همیشه یادتون باشه که به واگرایی بین قیمت و استوکاستیک دقت بکنید چون نشونه قوی برای تغییر روند و حتما باید در نظر گرفته بشه. اگر که میخواین دقت سیگنالاتون رو افزایش بدین، بهتره که چندین اندیکاتور رو با هم ترکیب بکنین. RSI و مکدی هر دو به شما سیگنال‌های خرید میدن و با اطمینان بیشتری وارد معامله میشین. پس ترکیب این دوتا ریسک رو کمتر میکنه و احتمال موفقیت رو بیشتر میکنه. در ضمن مدیریت ریسک رو نباید فراموش کنین. حتما توی معاملاتتون از حد ضرر استفاده کنین چون بهتون کمک میکنه که از ضررهای بزرگتر جلوگیری کنین و تو بازارهای ناپایدار کنترل بیشتر روی موقعیتاتون داشته باشین. همچنین توجه به شرایط کلی بازار هم خیلی مهمه. اخبار اقتصادی و تغییرات سیاسی میتونن تاثیر زیادی رو روند بازار داشته باشن که اگر حواستون به این موضوعات باشه و دقت بکنین هم میتونین تصمیمات بهتری بگیرین هم شانس سودآوری بیشتری داشته باشین. در نهایت یادتون باشه که استفاده از اندیکاتورها به تنهایی کافی نیست و ترکیبشون با تحلیل‌های بنیادی میتونه نتایج خوبی رو به ارمغان بیاره. با تمرین و یادگیری مداوم میتونید مهارتاتون رو تو تحلیل بازار تقویت بکنید و به یک تریدر حرفه‌ای تبدیل بشین. حتما یوتیوب بیفاکس کالج رو سابسکرایب کنین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و برای دوستاتون ارسال کنین و اگر سوالی دارین تو کامنت ها برامون بفرستین که در اسرع وقت بهشون پاسخ بدیم. پرسود و موفق باشید.